تاجیکستان با این همه دغدغه‌هایی که در این سرزمین وجود داره، ولی کسانی هم هستند که همیشه تلاش بر این دارند تا افتخاری بیافرینند بر این سرزمین. بخش ورزشگاه و معمولا روزهای دوشنبه ما میزبان قهرمانای ورزش از رشته‌های مختلف ورزشی می باشیم. امروز هم خوشبختانه یکی از قهرمانای ورزش با خود داریم. اما پیش از این که با این قهرمان صحبت‌های داشته باشیم، میریم از جریان مسابقیش که در تاجیکستان داشتن چند تصویر میبینیم و دوباره برمیگردیم. بله، در این بخش عظیم افغان با ما هستند، با دستاورد پر برگشتند دوباره به افغانستان از مسابقاتی که در تاجیکستان داشتند. سلام، قهرمانیت مبارک، خوش آمدی. تشکر، سلامت باشی. سلام خدا برای شما، برای از طریق شبکه زیبای شما تمام افغانستان، چه در داخل چه از خارج از کشور. سلامت. بین کمی در رابطه با این مسابقاتی که در تاجیکستان بود صحبت بکنین. مسابقه در کشور همسایه شهر دوشنبه در تاجیکستان برگزار شده بود که مسابقه مرکزی بود. مسابقه مرکزی یک مسابقه باشد که از هر قهرمانی که مشهور باشه در سازمان در کشورش باز مسابقه مرکزی را میکند. بله، و شما در بخش MMA تانستین که مدال از آن خود بله. این عظیم افغان از چه زمانی رو آورد به ورزش؟ من از مدت 7 سال میشه ورزش میکنم به رشته مختلف که مدت 3 سال میشه به رشته کار میکنم تحت نظر استاد عبدالواسی قیومی. پس از رشته‌های مختلف ورزشی صحبت کردین، بینی را بگوین که نخستین گامی که به دنیای ورزش گذاشتین کدام بخش بود؟ کانفو بود، وشو بود کانفو. بله. کار میکردم. پس بعد از او بعدی مدت 1 سال بوکس کار کردم، بعد از دیگه باز میکس کردم، پالوانی هم کار کردم، باز ام ام رو آوردم. چند رشته ورزشی تجربه کردی؟ بالاخره چی چیز این ورزش ام ام یا ورزش آزاد کشاندتان تا شامل این سازمان شوید؟ من در کانفو وقتی فایت میکردم نمره‌ام خورده میشد، تو زیاد مایوس میشدم. بعد از اینکه یک روز استاد بازمان مبارز فایت میکرد، باز بسیار خوشم آمد. یک مسابقه شدیدم، باز بعد از اون گفتم باز یک خاصیتش همین است که نمره و گپا خورده نمیشه، واضح است، برد و باخت واضح می باشد، با ما خود شوق خلاقی ببین خاطر پیدا کرد. بله. و این مسابقه که در تاجیکستان داشتین چقدر آمادگی گرفته بودین برای او بالاخره تانستین که این مدال زیبا را برای خود و برای مردم افغانستان کسب بکنید؟ ما در وقت رمضان بود، ما از 20 رمضان که آمادگی داشتیم به 22 جولای رفتیم تا شهر تاجیکستان. 24 جولای مسابقه شروع شد. مدت یک ماه در قرنطینه بودم. ما تمرین میکردم. کمی هم از حریفتان صحبت بکنید. حریفم دارنده نور و کار داشت. از تاجیکستان بود، مگم در روسیه تمرین میکرد. در روسیه تمرین میکرد، روسیه آمده بود. اولین مسابقه تان بود که بیرون از مرز افغانستان داشتید؟ نه، سومین مسابقه بود دیگه کشورم رفتیم. پس تجربه تان از این مسابقه چی بود؟ از این مسابقه تجربه بسیار زیاد بالا داشتم. مثلا بسیار وقتی از اینکه اولش از اینکه ما 4 فایتر رفته بودیم، 3 فایتر وقتی باختم بسیار مایوس شدم. بسیار زیاد. مسابقه ما آخر بود، هر کس که برد و باخت میکرد من خبر میشدم ولی برد باخت پس میومد پیش من میآمدن. باز من بسیار مایوس شدم. از این روزی که مایوس شدم یکمی در جان من غروریت بسیار شیام من گفتم باید ما ببرم، چرا افغانی ببازم. پیش از این که با این عریفتان روبرو شوین، با این عریف تاجیکیتان، دل حره داشتین؟ لرزشی بدل داشتین؟ ولی هر مبارز، هر فایتر که وقتی که تا وقت در رینگ داخل میشه در دلش کمی لرزش می داشته باشه تا وقت در قفس یا کیج. پس داخل میدان که شدین اون دل حره و اون لرزش کجا گذاشتین؟ تمامش باز گم میشه. با خاطر کشور که باشه باید دیگه پا تمامش گم شود. بله.
برنامه‌های بعدیتان چی است؟ برنامه بعدی ما دمی سازمان 2 ماه بعد مسابقه دارم، سازمان رئیس سازمان ما فایده کردم، فایده من انتخاب کرده، باز مسابقه دارم در این سازمان. بعد تاجیکستان مسابقه داریم؟ در تاجیکستان هست، خب حریفا باز مختلف میباشه، در معلوم نیست از کدام کشور است. من فایده دارم 1-2 ماه بعد بخیر. کمی هم از مسابقات داخلی تان بگوین، از دستاوردهایتان در اینجا هم قصه ای بکنید. ما در سازمان FC افغانستان و او FC افغانستان دارنده کمربند هستم در 2 سازمان. افغانستان دارنده سازمان آگد مشهورشون سازمان AFC و UFC افغانستان است. دارنده کمربند هستم، در وزن خود قهرمان داخل افغانستان هم هستم و بیرون از افغانستان هم هستم در وزن منفی 70 کیلوگرم. خیلی خوب، پس میخوایم که آرزویی که بسر داره این عظیم افغان، این ورزشکار ما در بخش MMA بدانم و سخن پایانی تانم چه خواد بود؟ آرزوی من است که در سطح جهان مسابقه کنم و بیرق سه‌رنگ کشور من به اتصال در بیارم و خوشی رو بر لبان و مردم افغانستان خود بیارم. همین آرزوی من است. آرزوی تمام، بلکه تمام آرزوی من نیست، بلکه تمام آرزوی ورزشکاران افغانستان هم. یک تشکر خاص از استاد بازمند مبارز میکنم، من رئیس سازمان MMA افغانستان و از استاد خود، استاد بزرگوار خود، استاد عبدالواسع قویم سرم بسیار زحمت کشیده که من مسابقه را از آن خود کردم. خیلی سپاسگزار هستم، همیشه قهرمان بمانین و همیشه هر آن آرزویی که به سر دارین خداوند برسانید. شما به همه مردم افغانستان. وقفه داریم و پس از وقفه کسی را با خود داریم که یکی از مبارزین هستند که قلم به دست دارند و این کسی که در بخش تباشیر هست، کسی هست که نابیناست اما اراده قوی داره، دست بلندی داره که مبارزه کرده و چندین مضمون در صنف‌های مختلف تدریس میکنه.